السلام علیکم دوستای عزیز، امید منیم جور و صحتمند و سر حال باشید. حسن رضا سلطانی هستم با یک ویدیوی دیگر در خدمت شما. دوستای عزیز، طوری که در ویدیوی قبلی ذکر شده بود که ما یک چینل جور منیم که فقط و فقط درباره یوتیوب، چگونه ساختن یوتیوب، ساختن جیمیل برای شما یاد بدیم. از کمک شما دوستان چینل از ما جور شد. حالی هم ویدیوی جدید ما در خدمت شما آوردیم که درباره یوتیوب ساختن ما گپ میزنیم. دوستان عزیز، کسایی که میخواین که از ما به تماس شونه، در کانتکت نمبر که ما در این ذکر منی میتونه به تماس شونه. و دوستای عزیز که چینل حاضر داره و میخوای شرایط یوتیوب پورا کنه، ما در خدمت شماییم. از سابسکرایبر گرفته تا واچ تایم شما ما میتونیم برای شما پورا کنیم با یک قیمت مناسب کم که شما بتونین پرداخت کنین. دوستان عزیز، بار دیگر یادآوری شنم، امروز در این ویدیو از ما درباره جیمیل گپ میزنیم که چطور جیمیل جور کنی، که از جیمیل آیدی ما چطور بری یوتیوب چینل جور کنی گفتگو منیم. امید منیم که از ویدیو از ما خوش شما بیاید. حالی موریم به طرف ویدیو. سلام علیکم برادرای گل و خوارای گل. نام از ما علی است. همونطور که حسن رضا شما را گفت، امروز نا توپیک از ما چطور یک دانه یوتیوب چینل تیار کنین. خب برای یوتیوب چینل تیار کردو از تمام اول باید ما یک دانه جیمیل داشته باشی. از طریق از جیمیل منه یوتیوب ساین این کنیم. ما آلردی در من یوتیوب ساین این شدم. حالی میخوایم یک دانه چینل تیار کنم. از تمام اول وقتی که ما یوتیوب را واز مونی ساین این باشی، بس من اینزی لوگوی خموری هر جایی که ماوس مشور مخرا شما امو جای باید فوکس کن سیل کن. ما علی مورم ملی لوگوی خو واز مونم روی دوری از مینی آپشن مایا بال خو دنامی علی ساگر یک دنا ما جیمیل تیار کردم اور دا اینج مای لکایی است کریت ا چینل. خود این از اینج ما یک دنا چینل برای خیم روز تیار مونی. از تمام اول باید اینج کلیک کنی. بعد از او your character journey beginning. سو اینجا مور نشان میده که المو میتونی استارت کنی، شروع کنی. از تمام اول باید ما get started میزنی، ایر کلیک مونی. بعد از او مور دو اپشن دیگه میده، یک امی ایمیل نامی علی ساگر که ما داشتم، نامی چینل شما امی علی ساگر باشد، یا میتونین اگو نامی دیگه استعمال کنین. اگر ما بخواهی نامی از خود امو جیمیل که است چینل تیار کنی خمو اینجی کلیک مونی. اگر ما بخوای اگو نام دیگه استعمال کنی یا اگو نام دیگه جور کنی خمو موری ده اینجی سلیکت مونی. من کستم نیم. خب ما میخوایم یک نام دیگه داشته باشم، اینجی سلیکت مونم. حالی ده اینجی ما باید چینل نام بدی. مثلا ما میزنم هزارا فوت. خب ما ده نامی هزارا فوت یک دانه چینل میخوایم تیار کنم. اینجی نام سلیکت کردم، بزوارم ایرا ٹک مارک مونم که آن ما فهمیدم. بعد از اون ما دبل کریت موری. خالی کم انتظار مونی تاکی مورا پیش ببرم. خب یوتیوب والی اپدیت شد، مطلب مورا شو کرد که شما میتونین ال چینل تیار کنین. از تمام اول پیج مورا اینجی شو مونه که اینجی مورا گفته باید اپلود پیکچر یعنی اگو عکس یا فوتو ده اینجا اپلود کنی که لوگوی از ما باشد. تا از مورد اینجی مثلا درباره چینل خلیکایی مونی که چینل ما درباره چی است. بعد از مورتا نشان میده که کستم لینک. اگر اگو ویب سایت دارین لینک از ما اینجی پیست کرده سیو مونی، یا فیسبوک داره فیسبوک خو میندازنی، یا مثلا تویتر داره یا اینستاگرام داره. خب از تمام اول ما مور یک دانه پیک ما تیار کردم، لوگو تیار کردم اور اپلود مونم اینجی تاکي کم ذره بهتر معلوم شونه. خو اینجا اپلود که ما کلیک کردم ما دسکتاپ ما آلریدی لوگو اور چینل آرت تیار کردم. ما میخوایم لوگوی اول اپلود کنم، بله لوگو کلیک مونم بزیرو اوپن میزنم. اینجی یک دانه لوگو آمد سیو شد. اوکی از بعد تا مورم درباره چینل خموگم، مثلا هزارا food is best recipe. شما میتونین هر چی لکایی کنین، ما تمپرری صرف شمار نشان میدم اینجی.
خب این را پر نی فیل نی باز ما مثلا وبسایت لینک ندارم، فیسبوک ندارم، توییتر ندارم، تمام را در اینجا سیف اند کنتینیو منی. اگر شما وبسایت دارین در اینجا لینکش بندازین، فیسبوک دارین اینجا یا توییتر اینجا یا اینستاگرام خو اینجا، از بعد سیف اند کنتینیو میزنی. باز ما را مبرد یک پیج دیگه علی ایلالی ما را مثلا در سکند پیج آورد. ایلالی تمام کار از ما از اینجا شروع میشنه. ما خو الریدی لوگو زده دیگه. علی ما مورد بنینزی کستمایز چینل. از تمام اول ما در اینجا مورد انتر میشنی. ایر کلیک کردی انتر شدی مورد یک پیج دیگه برد. خو ایش خو کم ذره انفورمیشن داره باید بخوانی، برحالی ما لازم نداره، نه اینا را ما لازم نداره. خب لی اوت مثلا شما اگر اگه ویدیو دارین وقتی که اپلود کنین باز اینجا میتونین شیر اید کنین چینل تریلر برای از اون نفرایی که فرست تایم در من چینل شما مایا اورا دیمو شما منا که چطور چینل دارین. ایچ ما نه ویدیو داره نه سابسکرایبر داره. خب اینا رو ما لازم نیه، اینا رو ما پر کنی. باز ما چیکار مونی موری بره برندینگ. تمام کار از ما بله برندینگه. ما برندینگ کلیک مونم. خب اینجا مورد ده که شما میتونین اینجا لوگوی فیت کن که ما الریدی شما رو نشان دادم که ما رکدی. بعد از ما تا نشان میده چینل آرد. چینل آرد بسیار لازم چیز است که بسیار خوب کلان چینل ها که مونیتایز هم هستن، خوب ویدیو هم هستن، یک سال دو سال اونا در چینل هم میچلنن، لیکن با وجود از اونا تابل اونا ایریات نداره چطور تیار کنی. خب فی الحال ما ایتیم اپلود مونم شما نشان میدم. بعد از او در نیکست پروگرام خود در ای باره توپیک گپ میزنیم. برحال ما الریدی یک دانه چینل پیک آرد جور کدم که او من کمپیوتر سیفه ما مور اپلود میزنم. اینجا چینل آرد دارم تیار کرده بودم، سیف کرده بودم. خب ای رواز مونم اوپن شد. الان چینل آردم ما یک سیمپل لوگو تیار کرده بودم تمپریری برای شما میتونید در قراری تیار کن. خب صاف سوتره تیار کن. اینجا که مور شو منا دمنه موبایل که اینی تر مور نشان میده که کمپلیت ما خودم خواستم اینم تا شو کنه دیگه. اگر کس منه دیستوبی فوتو رسیل منا ای چینل آرت را که ما اینجا کلیک کردم امیالی شما را دبل کمپیوتر سایز نشان میده. اینجا که کلیک منم اینجا کمپلیت چینل که هزمرا چینل آرم که شو منا برای تی وی. خب ما برای تمام شی فیت تیار کرده. هر کس از موبایل باز کنه یا از لپتاپ باز کنه یا از تی وی باز کنه بسیار خوب معلوم میشه چینل ما پرفکته. خب ریزه کلان نمیخوایی ما دن میزنم. اینجا آماده اپلود شد برای موبایل، برای لپتاپ، برای تی وی. ایشا ما تیار کرده. بعد از ما بلی واتر مارک. ای اسپیشل یک مارک که پروفیشنل یوتیوبر اینجا از خود خو فوتوی خور میزنه یا اگه خاص چیز میزنه. برحال ایرم ما مثلا ایتم لازم ندارم اپلود کنم. اگر اپلود هم ما کنم ما اینی پیکر اپلود کنم. برحال ما شما نشان میدم که اونمو پیکر دبلی هر ویدیوی خو ما میخوایم اینجا بایا مور بلی اپلود کلیک منم. باز بلی لوگو کلیک منم، لوگو رواز منم. اینمی را ما میخوایم فیت کنم. ریزه کلانم میتونی مثلا مو ریزه نشیره کم ذره خوب معلوم شونه اونجا دینی سایز می تیار کردم. از بعد دن میزنم. شما سیل میتونین که اینجا لوگوی از مو آمد. از بعد صاف هم میتونی، ریموو هم میتونی اور چینج هم میتونی اگر تیار کنی. برحال ما ایرا پبلیش منی که یعنی لوگو چینل آرت مو اباوت شی تمام شد. خب اینجا ما ایرا در پبلیش میزنی. خب ما ایر کلیک کردم رن مو نظر و پبلیش مشنم. خب ایرال واپس ما موری گو تو چینل اینجا میتونی بوری و ما اینجا میتونی که کمپلیت کنی. خب اینا خالی فوتوات سیستم ما شد. اینا را ما تیار کرده لوگل چینل آرت. آل ما موری بله بیسیک اینفو که چینل ما چیه، نام چیه، ده چی باره یا تیک چطور میزنی او ده اینجا است. ما موری بله بیسیک اینفو. خب چینل دیسکریپشن خینجل آلریدی است. اینجا لینک یوتیوب چینل ما که تیار شده مور لینک چی میده ما میتونه از اینجا کپی کرده برای دوست رفیقا یا ده پیچه شیر کنی. اگر اضافی لینک ها داره ده اینجا
هر لینک مو میخواهید من یوتیوب بن چینل آرت مو بایا اینجا میزنی. اگر ما مثلا بزنس مینی یک دونه ایمیل ادرس خو اینجا میزنی تاکي مردم اگر میخوای از ما کانتکت کنه د ایمیل ادرس ما اونا د چینل مو پیدا میتونه. خو از اینجا ما واپس بیک موری دبل سیتینگ که از اینجا گو تو سیتینگ بود. به هر حال ما از اینجا نرفتم، از اینجا ماتم. اینجا ما جرنال مطلب یعنی وقتی چینل شما مونتایز میشه در کدام پیسه شما میخواین بگیرین. مثلا اگر دلار میخواین دلار میده، اگر شما در پاکستان تومن میخواین پاکستان میده، اگر در ایران هستین در ایرانی پیسه شما رو میده. به هر حال اونایی چیزی ما لازم ندارم، US دلار میلم. بعد از اون بله چینل تمام چینل کی دیپند مونه بله انرژی بله چینل شما بیسیک اینفو در چینل موری. نامی چینل از موست هزارا فود سلیکت کنتری مونی. مثلا ما پاکستان زندگی مونم، ما پاکستان پیدا مونم، یا شما افغانستان هستین افغانستان میتونین، یا استرالیا هستین استرالیا میتونین. ما پاکستانم در پاکستان زدم شیرا. اینجی کیوردز از تمام کده لازمی چیز که چینل شما یک دانه باید کیوردز داشته باشد. مثلا ما کیوردز از ما کسا تمام شده بله هزارا فوتا هزارا رسیپیه. ما اینجینا را تگ تیار مونم میزنم. مثلا هزارا کوما زدم، بعد از اون مثلا میزنم فود کوما میزنم، یا هزارا رسیپی میزنم. مثلا شما هر نمونه چینل دارین بلیزو تگ زده مورین لیکه کده مورین تا 100 دانه 50 دانه رو میتونین کنین که این کیورد شما است که بسیار امپورتنت. اگر این کیورد شما غلط باشد چینل شما در سرچیبل نمایا، باید لازمی رو پر کن. خو اینا شما پر کردی علم موری من ادوانس سیتینگ. من ادوانس سیتینگ لکایم شما میتونین بخوانین که چینل شما برای نلغایا برای نلغانیه پرایویتا که مثلا بعض نفر سیل بتونه بعض نفر نتونه. شما سیتینگ ERC بلیونمزیه. مثلا دولنش لکاییه که چینل برای طفله بزنین. اگر برای بیبی شما چینل دارین ایرا اوکی منین. اگر میخواین که نه برای بیبی نیه ما مگم نه از بیبی نیه، ما میخوایم مثلا renew the setting for every video. مطلب ما خودم از بعدی رو منتخب منمیشی میزنم. خب مطلب از این شد که برای بیبی نیه، برای بیبی است. اینجا لکای برای بیبی نیه است ما مگم نیه. ای از بعد هر روز سیتینگ نمیخوایم کنم. خب بهتره ما اینجا کلیک مونم. از پیش موری اینا را باز مثلا لازم نیه. در اینجا اگر میخواین شما سابسکرایبر شما در چینل شما شو کنه خو مارک باشد. اگر میخواین اوپوت باشد اینجا میزنین دیگه. اینایشم شد. از بعد ما موری دبل فیوچر خب در اینجا مثلا چینل از ما تیار شده. مطلب ما میتونی اپلود کنی. اینجا انیبل شده. باز فیوچر ریکوایرد فون نمبر. باز اینجا برای شما وقتی که جیمیل خو میخواین چینل خو وریفای کنین باید موبایل نمبر خو بزنین. اگر موبایل نمبر نزنین چینل شما وریفای نموشنه، یعنی مونتایز نموشنه. این لازمی است. خو هر زمان که شما خواستین موبایل نمبر خو بزنین باید واس کنین بورین اینجا موبایل نمبر خو بندازین باز وریفای کن. هیچ ما موبایل نمبر ندارم نمیخوایم وریفای کنم چینل خو. بعد از اون بله اپلود ویدیو موری اینجا واپس مایی بله اپلود ویدیو. اینجا نامی تایتل ویدیو خمیلی که ویدیوشم در چی برای مثلا اگر نان خوب تیار کردین یا مثلا هوگری آجای تیار کردین یا آش تیار کردن لکایی منین هازراگی آش. اینجا درباره از لکایی منین که آش چطور تیار شده چطور مزه میده. از اون بعد اینجا میتونین شما او را برای پبلیک اپلود کین، یا میتونین فعلا نمیخواین کس خبر شونه پرایویت اپلود منین، یا میخواین که انلیست که یعنی معلوم نشونه گمنام باشد. خب همیشه نرمال آدم کس که چینل تیار مونه او باید پبلیک بیله. وقتی که شما میخواین که بفهمین ویدیوشم چطوره باید در پرایویت بیلین تا شما را چینل شما معلوم شونه که کپی رایت یا کانتکت شما درست نیه یا بیکگراند شما گو پرابلم داره. خب پروفیشنال اول او را در پرایویت میزنه یک روز میله. از بعد که تمام چیزی کلیر شد از بعد پبلیک مونه. خب ما هر ویدیو که بندازنی در پبلیک مونی. بعد از او مای تکس کی مثلا بسیار لازمی بسیار زیاد بسیار نفرات چینلایش مونیتایز ویدیو اپلود مونن. از بعد او در من چینل پیدا نموشنه من یوتیوب.
اونا هم که در ویدیوی مرسل منا برای از نای خاص گبا که اونا انمی تگ خورست کنم. انمی تگ که شما سرچ مونین مثلا هزارا میزنین انمی هر کس که در اونجا سرچ مونه انمی سرچیبل مشنه دیگه. اینی بسیار لازمه هر ویدیو اختیار کردین در مطابق ویدیوی خو انمینجی اور کم سے کم 10 تا 20 دانه اختیار کن در مختلف طریقه. هزارا فود هزارا، هزارگی فود، هزارگی رسیپی هزارا. از بعد چنل شما ویدیوی شما وایرال مشنه. خب من اینجا زدم ایرا سیف میزنم. اوکی باز واپس دوباره دبل سیتینگ مورم. خب اینجا اپلود شده پرمیشن ایشی دخیلم شما ایتم لازم ندارین. ایرا در بعدن ما شما سمجھاونم. اگر شما برندید اکاونت میخواین تیار کنین مثلا ما این چینل مایا یک نفر دیگه قدم کار کنه ما از اینجا مورم اور پرمیشن تیار مونم. این از اینجا برندید تیار مونم بزاگور ادمین تیار مونم ادیتر تیار مونم یا میخوایم چینل خود دیلیت کنم امزینجا دیلیت میتونم. خب ایش ما ایتم لازم مو نداره چرا که ما نو تازه یوتیوب تیار نی. بعد از مورد زمینه کمیونیکیتی اینجی امان موتره. اگر میخواین شما گو کس من چینل خمونی مودینیتور تیار کنین اینجا ایمیل شی میزنین از بعد اور تیار میتونین دیگه. اینجا پیست اف دی چینل یورل و یوزر این دی پروفایل یوزر. اگر میخواین اگه کس دیگه شما امپروف شما باشد شما اورا چینل شینجی میتونین. میخواین اگه چینل هایت باشد دیگه اگه ویدیوی مردم هایت باشد خبر نشنورده اینجا ایتمونین. اینجا میخواین تگز بزنین که مثلا کس دبله اکاونت ایشم غلط کامنت نکنه دیگه. اونمو ورزار شما اینجا عمل افزار اینجا میزنین ایتمونین. از بعد هر کس دبله ویدیویشم کامنت امو مطابق اینجا کامنت کرد اونا بلوک مشنه کامنت نمشنه دیگه. اگه کس میخواین شما بلوک کنین مثلا سابسکرایبر خور اینجا آیدی شیر ایر کلیک مونین لینک شیرا میزنین و بلوک مونه. خب ایشیم فی الحال ما کار نداره. تا اینجا ما رسیدی این سیتینگ های ما کمپلیت شد. ما اینجا تمامشنی الالی چنل ما تقریبا تیار است. هر چی شما سیتینگ هایش کردی از بعد ممکنه که ما ویدیو بندازی. ویدیو ما میتونی از اینجا کریکت کنی از من ویوز چنل هم میتونی کریکت کنی و میتونم از اینجا میتونم کریکت کنم. خب هر شما باید از اینجا اپلود کنین. خب ما اینجا میزنی اینجا کلیک کردی کرکتر را باز ما را اپلود ویدیو میده. ما میخوایی اگر اپلود کنی از اینجا اپلود ویدیو میزنی. خب ما فی الحال اگر ویدیو ندارم اگر ویدیو میداشتم اینجا خالی سلکت فایل میزنی باز او اتوماتیک هم فایل های ویدیو ما نشان میده. هر ویدیو را که ما کار داشتی او را خالی اوپن کرده سلکت کنی یعنی ویدیو ما اپلود میشنم. خب تا اینجا ما را کمپلیت یاد گرفتیم دیگه. امید منم از این چینل ما کمتون سمجھ شما باشد انشالله. اور در آینده ویدیو ما شما را پروفیشنل نشان میده که مثلا چینل آرت چطور تیار میشه. ما فی الحال شما نشان میدم که ما چینل تیار کرده بودی چطور ما را نشان میده. این شما میگردین این چینل آرت اور این لوگوی ما یا ویدیو نداره دیگه. در نیکست ویدیو انشالله ما شما در چند مختلف طریقه این نشان میدم شما چطور چینل آرت تیار مونین اور چطور لوگو تیار مونین. اور ایرا در طریقی آنلاین هم ما میتونی فری است. در طریقه موبایل اپس هم است که تیار کرده مور ملاو مشنا خالی نام اینجا لیکاینی اتوماتیک دیگه ایش خودش تیار کرده. اور بغیر از اگر کس فوتوشاپ یاد داره ما دو طریقه میگم که چطور شما تیار میتونین چینم نموشنا. آسان طریقه ایه که باید ما آنلاین اینا رو بگیری که مهنت نمیخواه زیاد سختی نداره. خب فی الحال ویدیوی امروز نیز ما خلاص شد. انشالله در دیگه ویدیو ما شما را نشان میده که چینل آرت اور لوگو پیک چطور ما تیار مونی اور چطور تیار مشنه در مختلف طریقه. فی الحال خداحافظ خیال خوب بلین. اور لازمی این ویدیو را قدم زو دوستای شیر کن که نو من یوتیوب میخواه تا اونا یاد بگیره بفهمه. فی الحال خداحافظ.